در ادامه کار با آموزش منجق بافت دور سنگ در خدمتتون هستم. اول از همه نیاز داریم به یه سنگ من طبیعیه و شکل و ابعاد سنگ به خودتون بستگی داره. نکته‌ای که توی انتخاب سنگ مهمه اینه که حتما پشت سنگتون باید کاملا صاف باشه تا ما بتونیم اون رو روی سطح کارمون بچسبونیم. روی سنگ همشون تقریبا یه انحنایی دارن که خب کارمون رو خیلی زیباتر هم میکنه. فرقی هم نداره از سنگ طبیعی یا سنگ مصنوعی میتونید استفاده کنید، فقط همین که پشتش کاملا تخت و صاف باشه کافیه. توی کارگاه هم تور انداختم و روی تورم یه تیکه نمد متناسب با رنگ کل کارم چسبوندم. من برای دور سنگم میخوام که از منجق طلایی استفاده کنم. مارک FGB هست که نسبتاً یک دسته و درخشش خوبی داره. نخ قرقره متناسب با رنگ منجقم استفاده میکنم. سوزن سایز 10 رویال اینجا استفاده میکنم. همینطور نیاز داریم به چسب جواهردوزی ترجیحاً E8000. منجقمون برای این کار حتما باید یک دست باشه. منجق FGB هم خب نسبتا یک دسته. باز موقع کار اگه منجق ریز و درشت توی سوزنم اومد حتما عوضش میکنم و دقت میکنم منجق یک دست استفاده بکنم. آماده سازی کارگاه هم که گفتم یه تور داخلش میندازیم، خوب میکشیم و نمد رو با چند قطره چسب روش میچسبونیم. در ابتدا باید بیایم سنگمون رو وسط کارگاهمون قرار بدیم، حالا به هر جهتی که خودمون دوست داشتیم. بعد اینکه جای سنگمون رو تعیین کردیم میایم پشت سنگمون رو به طور کامل یک لایه نازک چسب میزنیم. توجه کنید حتما لبه های سنگم چسب بخوره که خوب روی کارمون بچسبه و فیکس بشه و از رو کارمون کنده نشه. میذاریمش روی نمد، کاملا بهش زمان میدیم. این چسب باید کامل خشک بشه. بین 5 تا 10 دقیقه بهش فرصت میدیم تا خشک بشه بتونیم کارمون رو شروع کنیم. خب بریم سراغ شروع کارمون. در ابتدا ما نخمون رو انتهاشو گره میزنیم و به حالت دولا استفاده میکنیم. میایم از یه قسمت سنگمون دوختمون رو شروع میکنیم. در ابتدا هم حتما یه دونه کوک میزنیم برای اطمینان که گره نخمون در نره. سوزن رو مماس با لبه سنگ به این صورت خارج میکنیم و میایم داخل نخمون یک تعداد منجق میندازیم. ما میخوایم توی مرحله اول یک ردیف منجق رو دور سنگمون بدوزیم. به این ترتیب یه تعداد منجق مثلا میتونه 10 تا باشه، 8 تا باشه، یه چیزی باشه که نه خیلی زیاد باشه نه خیلی کم باشه که کارتون طول بکشه. منجقا رو کامل میبریم انتهای نخمون. به این ترتیب از کنار آخرین منجق وارد کارمون میشیم. حالا باید یکی در میون بین تمام این منجق ها رو بست بزنیم تا روی کارمون کاملا فیکس بشه. به سمت عقب برمیگردیم و همونطور که توی تصویر میبینید یکی در میون بین منجق ها یه دونه بست میزنیم. سوزن رو در واقع از کنار سنگ خارج میکنیم، دقیقاً از روبروش و از قسمت بیرونی منجق ها به این ترتیب وارد کار میکنیم. بعد از اینکه تمام این منجق ها رو به همین صورت بینشون بستشون رو زدیم، باید بریم ادامه این منجق ها رو دوختش رو بزنیم. میایم از کنار آخرین منجق، یعنی نرسیده به آخرین منجق، سوزن رو میاریم بیرون، از داخل این آخرین منجق ردش میکنیم و مجدد یک تعداد منجق وارد نخمون میکنیم. این کار رو تا انتها ادامه میدیم تا یک ردیف منجق دور تا دور سنگمون دوخته شده باشه. به نکته‌ای که گفتم خوب دقت کنید و به صورت کاملا فشرده و یک دست منجقتون رو یک ردیف دور سنگتون بدوزید تا بتونیم ردیف های بعد و بافتمون رو انجام بدیم. یه نکته بگم اینجا، قسمت انتهای کار برای این که اتصالش ایجاد بشه میام سوزنم رو از اولین منجقی که دوختش رو انجام دادم رد میکنم و همینجا سوزن رو میفرستم پشت کارم و خب باز برمیگردم و بین منجقایی که دوختم بستشون رو میزنم. توجه کنید حین کار اگه نختون خیلی پیچ خورده بود، سوزن آروم که توی دستتون خلاف جهت پیچ بچرخونید، اون پیچ نختون باز میشه، کارتون بهتر پیش میره. نکته بعدی این که اگر توی ردیف اول بعد از دوختش دیدید نختون خیلی کوتاه شده، حتما نخو ببرید پشت کار، گره بزنید و دوباره نخو سوزن جدید
تهیه کنید و شروع کنید به دوخت ردیف دوم. خب دوخت من اینجا تموم شد. من یک ردیف منجق رو دور سنگم دوختم و حالا برای ردیف دوم نخ و سوزن جدید آوردم. حالا شروع میکنم از کنار منجقا به این صورت میارم بیرون نخم رو. خوب به اینجا دقت کنید. وقتی سوزن آوردم بالا از یکی از منجقا سوزنم رو رد میکنم و میام یه دونه منجق میندازم توی سوزنم. به منجق بعدی که روی کارم هست هیچ کاری ندارم. ببینید تصویر رو نزدیک کردم، کاملا واضحه. یه منجق فقط توی نخم هست. به منجق کناری که نخ ازش اومده بیرون کار ندارم. از منجق بعد سوزنم رو رد میکنم. به این ترتیب اون یه دونه منجق میفته بین دوتا منجق. دوباره یکی دیگه میندازم توی نخم. خوب دقت کنید به تصویر. به این منجق کاری ندارم. از بعدیش سوزنم رو رد میکنم. تمام 2 تا دور سنگو توی ردیف دوم به این ترتیب باید بدوزید. ما توی ردیف اول و دوم انتظار اینو نداریم که بافتمون خودشون نشون بده. از ردیف سوم به بعد تازه اون بافت خودشو نشون خواهد داد. طبیعیه که اینجا خیلی چیز خاصی دیده نشه. فقط دقت کنید که حتما یکی در میون باید از توی منجقا سوزنتون رو رد کنید. حالا من از زاویه کنار هم میگیرم تا متوجه بشید که به چه صورت هست و اینکه مواظبم باشید منجقا تا بر نداره. حین دوختم مدام منجقها رو به سمت سطح سنگ با دستتون هدایت کنید. کشش نختون مناسب باشه تا منجقا شل نشن. ردیف دوم رو تا انتها به همین ترتیب دوختش رو انجام میدیم. خب عزیزان، من توی این بخش ردیف دوم رو دوختش رو کامل انجام دادم. اگه دور کار رو همین الانم دقت کنید یه مقدار حالت شبکه‌ای ایجاد شده و یه کوچولو شما میتونید بافت رو ببینید. نذارید این بافت باز شه. مدام حین کار به سمت سطح سنگتون هدایت کنید. کشش نخ خوبی هم باید داشته باشید. به انتهای کار که میرسید کاملا باید دیگه اون منجق‌های ردیف پایین تموم شده باشه تا ما بتونیم ردیف سوم رو شروع کنیم به زدن دوختش. به این ترتیب از آخرین منجق هم میام و عبور میدم سوزنم رو. من سوزنم رو از آخرین منجقی که اینجا داشتم هم رد میکنم و دیگه ردیف دوم من به اتمام میرسه. ممکنه به خاطر زوج و فرد بودن تعداد منجقا یه وقتایی یه دونه منجق اضافه بیاد. شما با اون کاری ندارید و دوخت رو ادامه میدید. برای ردیف سوم اول سوزن رو از اون منجقی که بیرون زده خارج میکنیم بدون اینکه هیچ منجقی برداریم. شما اینجا دقت کنید یکی در میون انگاری که یه فضای خالی دارید. ردیف بعدی باید ما بین این فضاهای خالی دوخته شه. یه منجق حالا بر میداریم و سوزنمون رو از منجق بیرون زده بعدی میاریم بیرون. اینجا دیگه منجقایی که ازش باید سوزن رد شه همه بیرون زدن و شما نیاز نیست چیزی جا بندازید. فرقش با ردیف قبلی دقیقاً توی همین نکته است. کاملا توی تصویر مشخصه. هر دفعه یه منجق برمی‌داریم و از منجق بعدی که بیرون زده هست نخمون سوزنمون رو عبور میدیم. کشش نخم رو کاملا حفظ میکنم و نمیذارم بافتم اینطوری شل بشه روی سطح کارم. کاملا به سمت سنگ با انگشت شستم بافتم رو هدایت میکنم. من اینجا کارگاه ها توی دستم گرفتم تا بتونم توی زوایای مختلف به شما نشون بدم و ببینید که چطور بافت رو به سمت سطح سنگم با انگشتم هدایت میکنم. همینطوری یه دونه منجق رو بر میداریم. از منجق بیرون زده بعدی سوزنمون رو رد میکنیم. امیدوارم که متوجه شده باشید، چون وقتی که متوجه بشید که چی کار باید بکنید این بافت خیلی براتون راحت تر هست. اینجا دیگه کاملا بافت ما داره شکل میگیره.
به همین ترتیب ادامه میدیم تا ردیف سوم ما هم دوختش به اتمام برسه. اینجا کاملا دیگه بافت ما شکل خودش رو گرفته. حالا این سلیقه‌ایه که شما بخواید چند ردیف کار بکنید، بستگی داره به ارتفاع سنگتون و شکل سنگتون. ممکنه یه سنگ با 5-6 ردیف حتی لازم باشه که براش ما دوخت رو انجام بدیم و کار رو به اتمام برسونیم. سنگ من باریکه، حالا فکر میکنم با 5 یا 6 ردیف بافت اوکی باشه. برای سنگای با ارتفاع بیشتر قطعا تعداد ردیف هایی که ما میبافیم بیشتر هم هست. خب در نهایت بریم سراغ بخش آخر بافت دور سنگمون. دوستان وقتی نخمون کوتاه شد به این ترتیب عمل میکنیم که توی همون نقطه میایم یه کوک میزنیم و بعد سوزن رو انتقال میدیم پشت سنگمون. سعی کنید دیگه نختون انقدر مثل من کوتاه نباشه که موقع زدن گره به مشکل بخورید. حالا من چون نخم کوتاه بود مجبور شدم به این ترتیب گره بزنم. 2-3 تا گره محکم روی هم میزنم و بعد نخم رو قطع میکنم و با نخ و سوزن جدید کارم رو ادامه میدم. برای ادامه کار دقیقاً از همون نقطه‌ای که برده بودم سوزنم و پشت کارم و نخم رو چیده بودم مجدد شروع میکنم به ادامه بافتم از طبق یعنی همون کاری که انجام میدادم دیگه. از آخرین منجق اول سوزنم رو رد میکنم میارم بالا و بعد منجق برمیدارم و کارم رو ادامه میدم. من 1-2 ردیف دیگه هم کار میکنم و دوختم رو به اتمام میرسونم. دوستان ببینید کار ما به این صورت در اومد. من چند ردیف بهش اضافه کردم تا اون رنگ تله منجقم بیشتر دیده بشه. منتها برای اینکه سطح کارم جمع بشه و باز نباشه و کیپ سنگم باشه هر از گاهی 1-2 تا منجق رو جا انداختم. برای همین این لبه کار من یه مقدار نامنظمه. شما میتونید این کار رو انجامم ندید. برای دوربری کار دور کار رو اول سبک میکنیم، بعد با یه قیچی تیز طبق معمول همیشه به فاصله فقط 1 میل یا حتی کمتر میایم دور تا دور کار رو خیلی با دقت برش میزنیم جوری که یه موقع نخمون رو نچینیم. بعد از برش دور کارمون هم یه فندک کوچولو میگیریم با فاصله و خیلی سریع، فقط برای اینکه اون پرزای نمد که دور کارمون هست رو بگیره و نمد زیادی دیگه دیده نشه. در نهایت کار ما به این صورت آماده شد.